این هشدار قاطع و خط و نشان برای جنایتکارانی است که تعرض به بخشی از زیرساخت‌های سوخت و انرژی ایران در جنوب کشور داشتند. در نتیجه این اقدام زیرساخت‌های سوخت، انرژی و گاز مبدأ تهاجم در اولین فرصت در آتش می‌سوزد و به خاکستر تبدیل می‌شود. به ارتش بزدل و متجاوز آمریکای جنایتکار و رژیم وحشی و کودککش صهیونیستی اعلام می‌کنیم: ناگزیر هستید سربازانتان را به آب انداخته و حیثیتتان را به باد بدهید. گلوی فرماندهان و سربازان شما زیر چکمه رزمندگان اسلام است. در سردرگمی راهبردی پیش رویتان واقعیت جریان صحنه نبرد مشخص است. به رخدادهای اعجاب انگیز فکر کنید. با سناریوی پیروزی آمدید، در حالی که در اتاقهای فکر زیرزمینی و مخفی به دنبال راهکار حفظ و بقای خود می‌گردید. دوران قلدری شما تمام شده است. تنها پناه شما برای گریختن از ضربات عملیات کوبنده ایران مقتدر خروج از منطقه یا انتخاب مرگ است و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم.